به چشم او ببین تو مصحف و کتاب. او امیر بود در ازل، دوباره در قدیم شد. و مبلغ امیریش رسول بے نظیر شد. و به این سجا امیر شد. و به مصطفی ظهیر شد. و همین نفس ظهیر شد. دبیر شد، وزیر شد، مشار شد، مشیر شد، حضور را، غیاب را. ہمارا گفت مصطفی علی بود حساب من. و به شر من، وصی من، به جای من، امام من، امیر من، نصیر من، ظهیر من، قوام من و حلال او. حرام او، چیزای در زدن ظالم و قیام را. علی بود جمیل حق، علی بود جمال حق، علی بود مسیل حق، مثال حق، دلیل حق، سبیل حق، بدیل حق. ماشاءاللہ جلیل حق و علی بود جلال حق. که ذات لا جزال حق ستودن جناب را. تو علی مرتضی، تو علی مرتضی که مظهر خداستی. تو به کوفه رفتی و به خواب خود کجا رواستی. کہ زینب روبرو به زاده زناستی. تو بگو چقیش بشنو ببین چه ماجراستی. چه او کند سوال را و این دهد جواب را. و به دختران خود نگر ایستاده صف به صف. و به شامیان نظارگر نظاره کن ز هر طرف. و یزیدشون با دو سر به شاد و شادی و شف. و سر